سلام مجدد خدمت همه شما بیننده‌های عزیز استارتاپ تیوی. دوباره اومدیم تو روز آخر خدمتتون، اختتامیه هستش. البته چند ساعت دیگه مونده. سهیل عباسی عزیز رو در کنار خودمون داریم، اونر سایت خوشفکری. سهیل سلام. خیلی خوشحالم که در کنار خودمون داریمت. اول از همه خیلی خوشحالیم که توی رویداد جدید و متفاوت لین استارتاپ به عنوان منتور حضور داشتی و میدونم که خیلی بچه‌ها از حضورت استفاده کردن. به عنوان سوال اول میخوام ازت بپرسم که یکم توضیح بدی راجع به سایت خوشفکری، چون البته خیلی‌ها میشناسن سایت خوشفکری رو، ولی خب برای شاید بعضیا کمی ناآشنا باشه میخوام یکم بیشتر راجع به خوشفکری توضیح بدی. مرسی. من تشکر میکنم از فرصتی که پیش اومد. این سایت خوشفکری در واقع یک مرجع، یک منبع برای کسایی که مثل دوستانی که تو این ایونت شرکت کردن که میخوان در مورد راه اندازی یک کسب و کار بر اساس یک ایده نوآورانه چیز یاد بگیرن. خب ما تو این سایت مطالب مرتبط و منابع رو معرفی میکنیم، مطالبی رو بهشون ارائه میکنیم که فکر کنیم براشون مفید باشه و به اضافه این یک سری ابزارها رو در اختیار میذاریم که افرادی که میخوان این توی وارد این مسیر کارآفرینی بر اساس ایده های نوآورانه بشن از این منابع و تولزها بتونن استفاده کنن، اینطوری بشه به یه ارزش افزوده‌ای برسن. خیلی خوبه. و اینکه چی شد اصلا لین استارتاپ اونر خوشفکری اومد وارد مقوله لین استارتاپ شد و به عنوان منتور وارد یه رویداد جدید و متفاوتی به نام لین استارتاپ ماشین شد. خب حالا قبل از اینکه بحث لین استارتاپ ماشین رو بگیم، اصلا خود لین استارتاپ رو بعد اشاره کنم. به هر حال میدونید این یه جریانی بود یا حالا یه جنبشی که شکل گرفت که دور این قضیه بهش میگن موومنت دیگه، انقدر مثلا به صورت جنبش در اومده که از سال 2008 شروع شد. من خودم توی کارهایی که توی خوشفکری انجام میدادم و انجام میدادیم با همکارا، همیشه توی یک مشکلی داشتیم و اون یه کاری میکردیم، فکر میکردیم که فیدبک مخاطبا و کسایی که مخاطب ما هستن یا مشتری ما هستن چیز خوبیه، حتما اینو از ما میخرن یا حتما یه فیدبک مثبتی میدن. ولی وقتی کار انجام میدادیم چند ماه وقت میگذشت، کلی انرژی، هزینه، بعد تازه به تلخ‌ترین شکل ممکن متوجه میشدیم که واقعا کسی حاضر نیست برای این پول بده، کسی اصلا اهمیتی نمیده که ما این چیزو درست کردیم. بنابراین با متدولوژی لین آشنا شدم و شروع کردم مطالعه کردن. دیدم که اوکی خب پس راههای بهتری هم هست برای تولید یه محصولی که مشتری احتمالش اینه که بیشتره که بخواد و حاضر باشه براش پول خرج کنه. خب این چطوری شکل میگیره؟ یه بیس علمی داره و بیس علمیش هم اینه که شما با آزمایش و خطا متوجه بشی، یعنی دیتای کافی رو به دست بیاری تا بتونی یه محصولی تولید کنی که مشتری میخواد. اینه که من این رو سعی می‌کنم تو زندگی شخصیم حتی خیلی استفاده کنم. و یه طرف دیگه‌اش با توجه به که خود خوشفکری همیشه گفت یک استارتاپه، هزینه‌ها و سرمایه‌ای که ما داریم هزینه می‌کنیم اینجا خیلی برامون مهمه که کمترین سرمایه ممکن چیز بشه و مهمتر از بحث پول زندگی و عمر ماست و از تایمی که ما می‌ذاریم به بهترین شکل ممکن ازش استفاده کنیم. یعنی در واقع همونطوری که تو ارائه هم که برای دوستان گفتم، بحث صرفه‌جویی تو همه چیز و صرفه‌جویی هم ما یاد گرفتیم. منظور از صرفه‌جویی کم مصرف کردن نیست، بلکه درست مصرف کردن. یعنی ما با درست مصرف کردن منابعمون که پول، زمان، انرژی، وقت، همه این هاست، بتونیم به یه چیزی برسیم که مشتری به احتمال خیلی زیاد از ما میخره و بتونیم این رو بر اساس دیتا و با پایه علمی تست کنیم. این شد که وقتی که لین استارتاپ ماشین برگزار شد که یکی از ایونت‌های مشهور جهانی حول این قضیه لین، من با دوستان در ارتباط بودیم، با دوست عزیزم آقای غانم‌زاده از من دعوت کردن و منم افتخاری داشتم که بیام با دوستان مشاوره همکاری کنم. خیلی بحث البته ارائه ها شد. سهیل عزیز فایل های متنی مربوط به ارائه سهیل عزیز رو میتونید داخل سایت خود لین استارتاپ ماشین اینجا دانلود بکنید و همینطور فایل ویدئویی ارائه رو میتونید روی استارتاپ تیوی وبسایت خود هم لایف هم روی آپارات هستش، فایل های ویدئویی و هم صوتی میتونید از اونجا دانلود بکنید و مشاهده بکنید. اما در بین صحبتات من گفتی که هزینه ها و سرمایه و اینا شد،
بچه‌ها خیلی نگران یه موضوعی هستن و اینو من تو خیلی از رویدادها دیدم، سوالم میکنن و بیشتر با منتورها چالنجشون سر اینه. سوال اصلیشون هم در واقع همینه که این وضعیت سرمایه گذاری چجوریه تو ایران، وضعیت سرمایه گذاری رو استارتاپ ها به چه صورت هستش. این رو میخوام از دیدگاه تو بررسی بکنیم ببینیم به چه صورت. خب این راستی ازش ما فعلا در فضای استارتاپی ایران، یعنی راحت‌تر بگم در فضای کارآفرینی بر اساس نوآوری در ایران ساختارهای مدون و مشخصی مثل کشورهای دیگه برای بحث سرمایه‌گذاری نداریم. حالا تو یکی دو سال آینده اتفاقاتی افتاده، یک به قول معروف یه جوی ایجاد شده، حالا یک تبی هست، حالا ما امیدواریم فقط تب نباشه، واقعیت باشه و یه شایعات توی بحثایی میاد که بله فلان استارتاپ ایرانی رو فلان شرکت سرمایه‌گذاری یا فلان ونچر کپیتال اینقدر سرمایه‌گذاری کرد یا فلان جا اینقدر خرید. خیلی مسائل شفاف نیست، ولی خب تا اونجایی که ما فیدبک میگیریم و میشنویم یه اتفاقاتی داره میفته. امیدواریم که به این سمت بریم که به صورت شفاف نهادهایی ایجاد بشه و شده که البته اینا بتونن بیشتر فعالیت کنن که این مسئله سرمایه‌گذاری در استارتاپ ها رو اونطوری که در همه جای دنیا رسم هست و شکل گرفته بتونن انجام بدن. ولی خب من پیشنهاد شخصی من به خیلی دوستانی که خوشبختی میان ایمیل میفرستن برای من و صحبت می‌کنیم و به من میگن که من این ایده‌ای دارم، الان تنها مشکل اینه که سرمایه‌گذار می‌خوام، یا اگر که من 500 میلیون تومان پول داشتم دیگه من ایده‌مو اجرا می‌کردم، تنها دلیلی که من ایده‌مو نمی‌تونم اجرا کنم اینه که پول ندارم. یه واقعیت رو باید بدونیم که بله یک استارتاپ هزینه‌های شروعش به شدت پایین اومده، شما با خودت لپتاپ میتونی شروع کنی، اما این فقط هزینه‌های شروعه. اگر می‌خوای توسعه پیدا بکنی و به یه جایی برسی قطعاً به سرمایه احتیاج، قطعاً پول می‌خواد. اما مسئله اینجاست که ما که تو ایران هستیم و هنوز اون ساختارهایی که باید شکل نگرفته چیکار کنیم؟ آیا میتونیم بریم از بانک وام بگیریم؟ آیا میتونیم از دوستان آشنایان پول بگیریم یا هر روش دیگه‌ای؟ پیشنهاد من به این دوستان که این سوال رو دارن اینه که تا اون جایی که میتونن هزینه‌های لازم برای راه اندازی کسب و کارشون رو خودشون تامین کنن. حالا از دیگه دوستان و آشنایان و ذخیره‌های پسنداز خودشونه، سراغ بانک اصلا نرن که وام بگیرن چون از خیلی زوده، یا اگر که واقعا ارتباط دارن با کسی میتونن بهش اعتماد کنن و اعتمادش جلب کنن، در ازای یه مقدار سهام اون رو سرمایه، یه مقدار سرمایه جذب کنن و خیلی حواسشون به بحث سهام باشه که چقدر سهام رو دارن میدن در ازای چقدر سرمایه. ولی از همه اینها مهمتر چیه؟ اینه که بتونن اون محصولشون رو به مشتری بفروشن و هزینه که لازمه برای کسب و کارشون دارن از جیب مشتری تامین کنن. در نتیجه شما دیگه احتیاجی به سرمایه‌گذار آنچنان نداری، مگر اینکه بخوای یک کالا رشد خیلی بزرگی انجام بدی، تغییر خیلی بزرگی انجام بدی. شما پولت رو از مشتری میگیری، اون پول میتونه حالا برای شما اگه سود داشته باشه اون سود رو دوباره برگردونی تو کسب و کارت و بتونی به رشد کسب و کارت کنی. خیلی خوب، پیشنهاد خیلی خوبی بود برای کسایی که سوالی داشتن. سوالش یعنی سوال اکثریت هست در زمینه سرمایه‌گذاری. یه بار دیگه هم تاکید میکنم البته فایل‌های صوتی و ویدئویی رو از وبسایت استارتاپ تیوی میتونید دانلود بکنید و همینطور فایل‌های متنی مربوط به ارائه ها رو از وبسایت رسمی لین استارتاپ ماشین .ir میتونید دانلود بکنید. برای شما آرزوی موفقیت میکنم. آقای سهیل عباسی عزیز ممنون از اینکه وقت اختیار ما قرار دادید. مرسی، همچنان با ما همراه باشید با ویدیوها و پادکست‌های جدید از استارتاپ تیوی.